درخواستی سیر شما نیست برای من کمک کرد که من با ضیاءالدین در تماس شوم و خواهش کنم که ضیاءالدین پهلوی ما باشند، مهمان برنامه برگ سبز. بازم خوش آمدید ضیاءالدین. بار دیگر سلامت باشید. سنگینای تشکر از توجه، از مهربانی و از درخواستیان عزیزانی که این از پس این موج، پس خانه رادیو صدای ما شما رو گوش میکنم. من سراول با همشون سلامتی آرزو میکنم و آرزوی همیشگی من این است که تاجیکستان وطنی عزیزی ما همیشه آباد باشد، آسوده باشد، در امن باشد، هواش صاف باشد، مردم در حال خوشحالی اون رو به سر ببرند و پیشوای معظم ملت ما محترم پرزیدنت کشور همیشه بالای سر ما باشند با خیرات، با قدرت و با توانایی که دارند. بله، نخست سوال رو شروع میکنیم با ضیاءالدین. آخران سروده که شما ایجاد کردید برای بیننده و شنونده خویش کدام سرود است؟ با نام عصب است. عصب. نیر. بله. متن این گونه آغاز می شود: عصب‌هایم خراب، منم در اضطراب، از درد زندگی دل می کشه عذاب. من نگاه کردم که در اشعار قسمت زیاد اشعار کلمه عصب کم استفاده شده است. این یک طرفی مثلا. طرف دیگر این که از آوازخوان‌های ما تا هنوز کسی درباره نیر یا عصب چیزی نگفته است، چون امروز بر اثری شد که کم ناجوری‌های زندگی رو افتادگی و خب پیشرفت روزنامه‌نگاری به فکرم غلبه کرد، این یا اینکه ایجادیت صنعت غلبه کرد. من فکر میکنم که هر دو. من همیشه سنگینی عزیز کوشش میکنم که چیزی بگم که دیگرها نگفته باشند. توجه کنید اگر برویم به سال 2006 2007 من اولین نفری بودم که درباره پرنده های مسافر سرود خواندم. من همیشه کوشش میکردم که وقتی که روی صحنه آمدم باید چیزی نو باید روی صحنه بیان، باید موضوع نو، باید ایده نو. و امروز همه درباره مهاجرت سرود میکنن. اصلا مهاجرت که موضوع نو نیست، موضوع کهن است، قدیمی است. در تمام دولت‌های دنیا حتی در مردم آمریکا هم به مهاجرت میرن. باور میکنید فرانسوس‌ها، نمیس‌ها، آلمانی‌ها همه مهاجرت میکنن. ولی این درد نیست، چون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم کشور هم گفتن که این درد نیست در با مهاجرت رفتن. لیکن میدونید در حقیقت سرود شما غلبه کرده. اگر هر سال پرنده ها صدا میبرارن، من فکر میکنم که ضیاءالدین باز یک ترانه نو ایجاد کرد. همین خاطر سوال اولم همین بود که کدام ترانه آخران ترانه شماست برای بیننده باشید؟ در مورد عصب بود طوری که گفتم این گونه آغاز میشد: عصب‌هایم خراب، منم در اضطراب، از درد زندگی دل میکشد عذاب. ترانه پورا تیار است؟ بله. خب من فکر کردم اگر امروز شما آغازش رو خواندید انجامش رو علاقه بیگوهی یکم هنرمند ثبت میکنه. نمیتواند چون من علاقه در سایت اینترنت گذاشتم. بعد باقی مصرع این گونه میشد که در کوچه دیدمت من ای یار ناسپاسم، گفتی به همراه خود او را نمیشناسم. بهترین. با قلمی کی تعلق دارد؟ از شما. از شما نه، البته از خودم. من خودم می نویسم. یک وقت یک حرف خیلی خوب بود: خودم می نویسم، خودم آهنگ می آفرم، خودم می خونم و خودم می رقصم. تنها شهری رقص خودم گوش می کنم. نه گوش کنید. الان فکر میکنم یک کم موفق شدم در این ساحه. من اکثری ترانه‌ام رو خودم می نویسم. خب پیش از اونه که شما رو هنرمند گویند ضیاءالدین، میگویم که روزنامه‌نگار، یکی از روزنامه‌نگاران موفق و یکی از روزنامه‌نگاران خیلی شناخته. و همین خاطر برای شما اجازت است که خودتان نویسید، خودتان آهنگ بندید. میدونید برای این خاطر سنگینی جان با من اجازت نیست، به خاطر که من از وزن و قافیه برخوردار هستم. من بسیار نه 20% شاید درک معنی میکنم. مثلا یک سروده دیگر دارم با نام از تو خواهش میکنم دیگر مرا جانم نگو، حرف عشقم را ز چشمان تو میخوانم نگو، خوب میدانم که آغوش تو جای دیگر است، تا قیامت ای عزیزم با تو میمانم نگو. بعد باقی مثله های خلقی میرود. از کجای شوندم؟ ای خدا خارت کند خارت کند خارت کند. میدونید چی واقع شد؟ من سرود رو تیار کردم، روز 24 نوامبر سرود رو گرفتم آمدم بخوانم. همون روز همسرم زاد روز داشت. خوب خوراک پخته بودن، همون 6 نفر گرد دسترخوان نشستیم. بعد
همه توفایش رو داد. بعد نوبت به من رسید. دخترچه‌ام گناه که دادا شما با آچم چی توفا میکنین؟ من که هیچ چیز دستم نبود، یگان چی همین شعر رو پیشنهاد کرده. میگوش کنه چگونه شد. من برقصد نکردم، گفتم یک سرود نوشتم، همین سرود رو به مادرت میبخشم، حالا هیچ کس نشنیده است. همسرم خوشحال شد، گفت که مانت گوش کنیم. گفت همین بهترین تحفه برای من است. اول با دقت این گونه سر میشده: از تو خواهش میکنم دیگر مرا جانم نگو. این سر شد، یک لبخندی عجیب گردی لبهاش پیدا شد، در حال خوشحالی بود. بعد 4 مصرع تمام شده، بعد این خسر شد: ای خدا خارت کنه. یک طرف گذاشت که ضرب تحفه به دست در روزی زاد روزم. بعد من فهمیدم، گفتم من اشتباه کردم. گفتم من خودی سرود رو میبخشم، معنیش رو مضمونش رو خودش رو میبخشم.